میان آدمان تقسیم دنیا، خورد شخص سری شخص دیگر را که گویا او نمی میرد ز دنیا. ای بیخبران خبر ندارید شما، لوک آمده و لوک روانید کجا؟ این مال و ملک و زر به کی میماند؟ آخر بروید نزد خدا با یک دعا. هزاران آدمان مردند و رفتند، هزارانی دیگر خوردند و رفتند، هزارانی دیگر نخورده بردند، دیگرها از حسد مردند و رفتند. منم یک قطره آب زرافشان، منم یک بلبل شاد و غزلخوان، که هم گرمم صدا از کوهساران، صدایم بشنود گردون گردان. با زبان مادری درد از بطن بیمار رفت، با زبان مادری هر علت و آزار رفت. سحر هر یک حرف من چون داروی و درمان بود، با زبان مادری از جسم زهر مار رفت.